روزی می شود که عمر من و شما هم به پایان می رسد. خود را در اون بستری که حالت محتضر است، حالت جاندهی است، خود را به پشت می بینی، فقط ملک الموت در چشمهای تو نمایان است. تمام می بینی که عزرائیل در تار سرت ایستاده است، برای قبض روح تو آمده است، برای جان تو را گرفتن آمده است. فراموش نکن برادر، هر نوعی که زندگی میکنی فراموش نکن که روز این زندگی به پایان میرسه. فراموش نکن که حتما روز از دنیا میروی. مرگ خود را یاد آر و گریه بسیار کن، میروی روز به خاک و توشه تیار کن. ناگاه بود از این جهانت ببرند، از حلقه جمع دوستانت ببرند. غافل منشین زمانت ببرند، گر تو نروی کشانت ببرند. ببندند دست و پایت را، پوشانند چشمهایت را. این مزرع عمر از نشاط آمده پاک، دهقان اجل نکیش جز تخم هلاک. چون دانه گندم همه باسد دل چاک، از خاک برآمدند و رفتند به خاک. کجا شد سروری اولاد آدم، کجا شد احمدی محمود خاتم، کجا شد عامه معراج افلاک، و یثرب رفت زیر پرده خاک. اگر دنیا به کس پاینده می بود، محمد تا به این دم زنده می بود. اگر دنیا به کس می کرد وفایی، نمی کرد از آن حضرت جدایی. زنم فریاد و گویم تا قیامت، کجایی یا محمد یا محمد صلی الله علیه وسلم. این همون دنیا هست برادر نفس. مغرور دنیا نشویم، در فریب دنیا نخوریم. ما و شما بنده رمضان نیستیم، ما بنده الله رب العالمین هستیم. نشود که بعد از رفتن ماه رمضان راه مسجد فراموش کنیم. نشود که بعد از رفتن رمضان دما نماز قضا کردن سر شود. نشود که بعد از رفتن رمضان، بعد از اینکه خداوند ما را پاکیزه از گناه کرد، دوباره خود را آلوده و بدبخت رسوا بگردانیم. برادران عزیز و بزرگوار، این تعلیمات پیغمبر بزرگوار برای ما باید یک درس بزرگی باشه. زندگی بکن، هر نوع میخواهی زندگی بکن، اما فراموش نکن که روز زندگی تو به پایان میرسه. زندگی تو ادا میشه و تمام میشه. این دنیا را پس سرگ میکنی، ترک میکنی، به سوی لقای پروردگار، به سوی دیدار پروردگار، به سوی محضر رب العالمین برای جواب گفتن حتما بازگشت میکنی. و پیغمبر بزرگوار گفتن، حضرت جبرئیل علیه السلام فرمودن و عمل ما و احبب من شئت فانک مفارقه. هر شخصیتی را، هر کسی را میخواهی دوست بدار، اما فراموش نکن که آخر از دوست جدا میشوی. برادری عزیز و بزرگوار، آخر این زندگانی جدا شدن است. آخر از پدر جدا میشوی، از مادر جدا میشوی، زنت بیوه میمانه، فرزندت یتیم میشوه. پدر و مادر در ماتم و در داغ می نشیند. آخر از این دوست ها جدا میشه. امروز جداگی نکو برادری بزرگوار. امروز با برادر و اکا و دادرت قهری نبیست. این لحظه اندک دنیا کرایه نداره که امروز جداگی کنی، امروز قهری بیستی، امروز به هم دیگر دشمن شوی و بدبینی کنی. آخر جدا میشوی، آخر حتما تو را جدا میکنند. به همین خاطر امروز دوست بدار، امروز به قدر برس، پدر و مادر را احترام کن، دعاشو بگیر. روزی میروند والله قامتت میشکنه، خانت به نور میشه و تاریک میشه و زندگی خیلی حیات دیگر تغییر میابه، به سرپوشه میمانی. باورم نیست پدر رفتی و خاموش شدی، ترک ما کردی و با خاک هم آغوش شدی. خانه را نور اگر بود زی رخسار تو بود، ای چراغ دل من از چی تو خاموش شدی. بهار آمد نیامد بوی مادر، شدم پزمان چشم و روی مادر. نمی ارزد هزاران نوده گل با یک تاری سفید موی مادر. برادری بزرگوار به قدرش برس که نمی آبیش. والله قسم ده آرزو مثل من بر این می سوزی، می خواهی که یک بار پیداش کنه. ای پدر جان بگوی دیگر نمی آبیش.
میخواهی جای تنهایی باشی، یک فریاد کنی تا اینکه درون سینت خالی شود، چون اینجا هم پیدا نمیکنی. برادری عزیز و بزرگوار، به قدر پدر و مادر برس. برادری عزیز و بزرگوار، به قدر برادر برس، به قدر یار و دوست برس، آخر جدا میشوی. چه نوعی که امروز از رمضان جدا شده ایستاده ای، روز از این عزیزها جدا میشوی. اگر تو نروی، حتما اونها از تو میروند و جدا میشوند. یک عمر از این بی‌پرواگی و بی احترامی میسوزانند. یک عمر از فراق، از داغ شو میسوزی برادر عزیز.